طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان سید نمودن حیوانات آبی انیخترش ماهی در دوره تخمگذاری باعث جوابگری ماموری و هم جنایتی می شود. کارگزاری شعبه اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت در سال جاری 6 حالت جنایتی و یک چند دلیل حقوق ویرانکنی ماموری سید غیرقانونی ماهی را آشکار نمود. یادداشت می‌شویم که از 1 اپریل تا 15 ایون با نظرداشت دوره تخمگذاری ماهی سید این نمود حیوانات آبی منع کرده شده است. در دوره تخمگذاری ماهی سید نمودن این نمود حیوانات آبی را با مقصد پیشگیری از تلفات و کمشوی سرشماری آن قانون جنایتی و هم ماموری تاجیکستان منع نموده رعایت نکردن چنین محدودیت میتواند باعث جوابگری شود. دوره مذکور از 1 اپریل فرا رسیده تا 15 ایون ادامه می‌یابد. کارگزاری شعبه اکولوژی و سیاحی وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت در یک جایگی با ریاست حفظ محیط زیست منطقه چون سالهای قبلی در سال جاری نیز قانونشکنی در این سمت را با قید گرفته در برابر ترتیب دادن یک چند مواد حقوق ویرانکنی ماموری 6 حالت جنایتی را آشکار نمودند که باعث در اساس ماده 230 کدکس جنایتی با جوابگری جنایتی جلب شدن شهروندان گشت. از گمانبرشده‌ها که در منطقه‌های گوناگون یابانبار بحری تاجیک حدود شهر و ناحیه‌های باباجان غفوروف، کونیبودان و اشت در موضع‌های تخمگذاری با صید غیر قانونی ماهی مشغول بودند، نوع‌های گوناگون ماهی و پردمتی در جنایت استفاده شده، طور ماهیداری و زورق مصادره شده است. قرقشکن‌ها ساکنان شهر و ناحیه‌های کونیبودان، باباجان غفوروف و اشت میباشند که اساساً در موضع آبانبار بحری تاجیک تور گذاشته حرکت‌های خود را شبانه صادر می‌نمودند. طوری تاکید نمودیم چنین حرکت‌های خرابی‌آور به ذخیره و افزایش ماهی تأثیر منفی گذاشته این نمود حیوانات آبی را به نیست و نابودشوی آورده می‌رساند.